پیامبر صلی الله علیه و سلم ازش سوال کردن که بهترین بندگان خدا چه کسی است؟ میدونی جواب چی داد؟ نگفت کسی که نماز میکنه، روزی میگیره، نماز شب میکنه، فلان میکنه، فلان میکنه. گفت انفعهم للناس. سوال کردن بهترین عبادالله چه کسی است از نظر خدا؟ گفت انفعهم للناس، مفیدترینشون برای خلق خدا. و میدونیم مفیدترین برای خلق خدا چه کسی است؟ کسی است که خلق خدا را با خدا آشتی بده، کسی است که همزه وصلی باشه، نقطه عطفی باشه بین بندگان خدا و الله و ربشون و خالقشون و رازقشون و معبودشون. کسی است که شناخت خلق خدا نسبت به رب العالمین بالا ببره تا بندگان خدا خدا رو دوست بدارن، بشناسنش و بعد بپرستنش با جان و دل. مفیدترین کاری که یک نفر میتونه انجام بده اینی که بندگان خدا رو فقیه و عالم بکنه، مدرسه درست بکنه، اگر خودش عالم نیست مدرسه درست بکنه، هزینه دانشجو بده، هزینه طلاب بده، دعات و دعوتگران را خودکفا بکنه بی منت، نه که پول زکات تو کف دستشون بذاره در ملأ عام بگیرین 50 تومن پول زکاته، که شخصیتش رو خرد بکنه. پیامبر گفته صلی الله علیه وسلم لینبعث من کل رجلین احدهما والاجر بینهما. اگر خودت نمیتونی مفید باشی با علم نداری برای جامعه خدمت بکنی، احسان واقعی بکنی، مال دارید بیا با مالت احسان بکن برای دینداری جامعه، علما رو تأمین بکن، طلاب رو حمایت بکن، از علم و دانش و تقوا حمایت بکن، از عفت حمایت بکن. هر کسی که اعلام کرد میخوام درس بخونم ازش حمایت بکن، درس دنیوی و درس دینی. پزشک لازم داریم، مهندس لازم داریم، اگر خدا بهت داده بیا اینطوری امت اسلامی رو تقویت بکن. این بهترین احسانه، احسانی که شیخ زایی خداوند بهش توفیق داد رحمت الله علیه در حق اهل سنت جنوب کرد، بالاترین احسان بود. منطقه رو سیراب کرد. الان اگر ما 5000 تا طلبه و طالبات داریم، 140 تا مدرس و عالم داریم، 500 تا حافظ قرآن و دختر و پسر داریم و همه این طلبه های ما شاید 90%شون تحصیلات دانشگاهی هم دارن، این احسانی بود که دل شیخ بزرگوارمون بهش منشرح شده بود، اصلا تو ذاتش بود، دیگه جزء خصلت و ویژگیش بود، نمیتونست آرام بگیره، هر لحظه میخواست نفع برسونه. چرا ما تنبلیم؟ خدا ما رو تنبل خلق کرده. چرا من و تو نمیتونیم احسان بکنیم؟ با یک حرف خیرم نمیتونیم؟ همیشه اخمید. برای چه اخمی؟ تبسم و که فی وجه اخیک صدقه، این یک احسانه، یه لبخند یه صدقه است، یک احسانه. اتقوا النار ولو بشق تمره، یه دونه خرما به افطاری بده ثوابشو بگیر، دلش هم به دست آوردید. انا و کافل الیتیم که هاتین فی الجنه. چه کسی یک سرباز مجاهد رو تجهیز میکنه براش بهشت باشه؟ چه کسی یک چاه آبی رو فعال میکنه، روان میکنه، در خدمت مسلمین قرار میده، چاهی رو حفاری میکنه که مردم آب بنوشن براش بهشت باشه؟ چه کسی یتیم رو تحویل میگیره براش بهشت باشه؟ تو نماز امشب چی میخون؟ ولا یحضون علی طعام المسکین.
تشویق نمیکنن برای طعام دادن به مسکین. خیلی کارها هست که پول نمیخواد، همت میخواد. یک کمی همت آنچنانی هم نمیخواد. حالا یه لبخند زدن چه همت میخواد؟ 2 تا لبات بلند کن، سپیدی دندان پیدا میشه لبخند. ثواب بگیر، دل به دست بیار، شاد کن. ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك ان الله كتب الاحسان على كل شيء. خداوند احسان و نیکی رو بر همه چیز نوشته. اولین احسانی که باید بکنید به خداست و بر مبنای ایمانت تو احسان به خلق خدا میکنید. احسان به پدر و مادر، احسان به شاگرد، احسان به معلم، احسان به همسایه، احسان به دوست و رفیق، احسان به برادر و خواهر مسلمان. بعضی احسان ها با دعاست. باور کن خیلی جوان ها هستن که در گمراهی به سر میبرن، همین دعای تو کارسازه، همین دعای تو کارسازه، میکشونه، جذابیت داره. یه روزی میدونید که برکت دعای خالصانه تو به کجا رسیده. اگر میخوای دلت آرام بگیره، من یه دوستی سراغ دارم، میگو بچه هامو جمع کردم، گفتم که همش مهندس و شخصیتی هم تو امارات. گفتم بابا شما میدونی که شما هم تو آفریقا برادر دارید، خواهر دارید، تو جنوب شرق آسیا، تو جاهای دیگه، تو کشورهای هند و پاکستان و افغانستان، اونام تو مال باباتون شریکن. میدونی منظورش چی بود؟ منظورش ایتام بود. 30 و تقریبا 3 تا یتیم ایشون ماهانه 10,000 تومان. من دیگه نمیدونم جاهای دیگه، اونی که تو ایران من میدونم بعضی موقع این یتیم ها نامه براش می‌نویسن، ازش تشکر میکنن از اینکه شما قبول کردی پدر ما بشید و ما را به فرزندی قبول کردید و از ما حمایت میکنید. از شما تشکر میکنیم. از اینکه قبول کردید جای خالی بابای ما را پر بکنید که احساس تنهایی نکنیم. از شما تشکر میکنیم. این خودش میگه وقتی این نامه ها از این ایتام میاد اصلا جگر آدم آب میشه، یک آرامشی به انسان دست میده، سبب میشه که چه؟ مزید تحویل بگیریم، دیگران هم تشویق بکنیم. احسان به خلق خدا، با هر احسانی که ازت برمیاد هم خودت آرام میگیری هم دیگری. یکی از برکات کار خیر اینه که آرامش به انسان دست میده. همون لحظه برد و سلام احساس میکنی، یک نسیم خنکی بر دلت میوزه، فیوزات ربانی از بالا میاد، این دلتو چه؟ تسکین میده. یکی از نشانه های قبولی کار خیر آرامش و تسکین دله. و در تعریف گناه پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته الاثم ما حاک فی نفسک. گناه چیزی که یک خارشی در دلت ایجاد میکنه. تا گناه میکنی فکر میکنی کسی داره سوزن میزنه، یک خارشی، یک ناامنی، یک پریشانی. برعکسش کار خیر وقتی انجام میدید یک آرامش. یه دانشجویی که میخواست ترک تحصیل بکنه، تو خبرت شد مخفیانه یه پولی دستی در اختیارش گذاشتید، نه صدقه‌ای که بعد شرمنده بشه. بعد دانشگاهش رو تمام کرد، یک مهندس خوبی شد، یک پزشک خوبی شد. خودت لذت نمیبری؟ علما چقدر دقیق بودن. احسان به خلق خدا گفتن یکی از اسباب انشراح صدره. و پیامبر صلی الله علیه و سلم و یارانش همش معروف بودن به ابوالمساکین. حضرت جعفر رضی الله عنه وقتی در غزوه موته به شهادت رسید، خبرش در مدینه و حومه و اطراف مدینه پخش شد، همه فقرا و مساکین و ایتام عزادار شدن. جعفر ابن ابی طالب معروف بود به ابوالمساکین، پدر مساکین. حضرت عمر هم کمتر از حضرت ابوبکر هم کمتر نبود، حضرت عثمان هم کمتر نبود.
حضرت عبدالرحمن ابن عوف هم کمتر نبود. کدومی که شما مثال بزنید؟ حضرت علی هم کمتر نبود. حضرت خدیجه رضی الله عنهم اجمعین اونم کمتر نبود. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هیچ مالی به اندازه مال خدیجه به درد دعوت اسلامی در صدر اسلام نخورده. یک تاجر وقتی خدا بهش احسان میکنه و بعد این تاجر هم احسان میکنه، خیلی سراغ داریم که یک تاجر با مالش توسط یک عالم 500 تا عالم درست شده. با مالش یک عالم با مالش 500 تا عالم درست کرده، مالو تبدیل به عالم کرده. این فضل و کرم خدا هست یا نیست؟ این سبب آرامش دل میشه یا نمیشه؟